سلام، من حسام هستم و امروز قراره که لپتاپ ارزون قیمت رو با هم جعبه گشایی بکنیم. ایسوس ویوو بوک X540 UA، رنگش مشکیه، قیمتش هم 11,900,000 تومان، البته توی مرداد ماه سال 1400. ممکنه برای شما این سوال پیش بیاد که چه انتظاری رو میشه از لپتاپایی که توی این بازه قیمتی داشت. خب قراره که به اون سوالا جواب بدم و اینکه آیا امکان ارتقاء اون از نظر سخت افزاری وجود داره یا نه، سعی میکنم به این موضوع هم بپردازم. و قبل از هر چیز مشخصات اون رو بهتون بگم. سی پی یوش اینتل کورای تیری 81CU، کارت گرافیکیش هم اینتل یو اچ 620 که کارت گرافیکی بدی نیست. 4 گیگابایت رم اونه که قابل ارتقاء، 1 ترابایت هم هارد دیسک اونه که به نظرم اگر با SSD تعویض بشه بهتره و صفحه نمایش اونم 15.6 اینچیه به صورت فول اچ دی مات و پنلش از نوع TFT. از طراحی اون شروع میکنم و بدنه‌ای که کلا از جنس پلاستیک ساخته شده، خیلی کیفیت بالایی هم نداره. باید دقت بکنید که با 2 دست باید این لپتاپ رو باز بکنید، با 1 دست باید شاسیش رو نگه دارید، اما خب لولاش لولای خوبیه. وقتی که باز میکنید یه رنگ کرمی داره ولی خب کیبورد همچنان مشکیه. کیفیت کیبورد هم بد نیستش، اما اتفاق منفی که راجع به کیبورد این لپتاپ وجود داره اینه که وسط اون یه ذره خم میشه موقع تایپ کردن، خیلی حس خوبی رو منتقل نمیکنه. اما خب از اون ور ماجرای نامپد رو داریم که برای کسایی که با عدد و رقم زیاد سر و کار دارن اتفاق خوبیه. یه ترک پد خیلی خوب هم پایین کیبورد قرار داده شده که میتونید به راحتی باهاش کار بکنید. حاشیه‌های صفحه نمایش هم نه خیلی کمن نه خیلی زیادن، یه چیزی وسط ماجرا، اونقدری نیست که بخواد اذیتتون بکنه. توی این لول قیمتی به نظر دیزاین نسبتا خوبی داره. یه اتفاق خیلی جالب راجع به این لپتاپ اینه که اسپیکره اون زیر کیبورد قرار گرفته و صدای واقعا خوبی داره. یعنی من لپتاپایی که توی این بازه قیمتی با هم مقایسه میکنم، صدایی که از این لپتاپ، از اسپیکرهای این لپتاپ میگیرید واقعا صدای خوبیه و یکی از نقاط قوتش محسوب میشه. میرسم به پورتای اون سمت راست، هیچی، فقط DVD درایو رو داریم. برای کسایی که دوست دارن لپتاپشون DVD درایو داشته باشه، خب اینجا این امکان وجود داره. اگر نه میتونید DVD درایو رو خارج بکنید و یه هارد یا SSD جاش قرار بدید که ظرفیت لپتاپتون افزایش پیدا بکنه. سمت چپش هم یه پورت برای شارژ کردن لپتاپ داریم، یه دونه درگاه مموری میکرو SD که ای کاش SD بود، پرکاربردتره. یه پورت HDMI رو داریم و 3 تا پورت USB داریم که یکی از اون USB 3 و 2 تای اون USB 2. یه جک 3.5 میلیمتری هم داره که به صورت کمبو هم میتونید میکروفون و هم هدفون رو بهش متصل بکنید. پورتایی که ایسوس برای این لپتاپ قرار داده به نظرم خوبه. یعنی اگه فکر بکنیم که یه دونه فرستنده موس وایرلس بهش متصل بکنیم، یه دونه هارد هم بهش متصل بکنیم، باز یه دونه پورت دیگه باقی میمونه که بتونید گجت های دیگه‌تون رو به لپتاپ وصل بکنید. خب درباره صفحه نمایشش باید بهتون بگم که نباید خیلی انتظار زیادی رو ازش داشته باشید که رنگ‌های بسیار دقیقی رو بهتون بده و بتونید کارهای خیلی حرفه‌ای رو باهاش پیش ببرید. اما خب تماشای ویدیو باهاش اوکیه، هیچ مشکلی رو از این بابت نخواهید داشت، به جز یه مورد، اون هم گستردگی زوایای دیدی که برای این لپتاپ وجود داره. یعنی یه ذره لپتاپ رو خم میکنید عقب‌تر یا جلوتر یا میچرخونید، یه مقدار اون غنای رنگی کاهش پیدا میکنه، کنتراست کاهش پیدا میکنه که خب حتما باید این موضوع رو در نظر بگیرید. ولی خب خوبه که یه صفحه نمایش مات داره دیگه، تو جاهایی که نور زیاده خیلی رفلکشن زیادی توی اون صفحه نمایش رو نمیبینید. برمیگردم به عملکرد این لپتاپ و به نظر من موقع خریدن این لپتاپ 2 تا نکته باید در نظر بگیرید. یکی قیمت اون و دومین که هدفتون از خریدن اون لپتاپ چیه، چی کار میخواید باهاش انجام بدید. بعد از اینکه سر این 2 تا موضوع به نتیجه رسیدید، اون موقع میتونید یه خرید ارزشمند رو داشته باشید و به نظر من این لپتاپ میتونه یه خرید ارزشمند باشه. سی پی یو خوبی داره، کارت گرافیکی متوسطی داره، انتظار گیمینگ رو ازش نداشته باشید. نمیتونه گیم های روز رو به راحتی براتون اجرا بکنه، حتما این نکته توی ذهنتون داشته باشید. اما از پس نرم افزارهای سبک به راحتی برمیاد، گزینه بسیار ایدئالی برای دانش آموزا و دانشجوها میتونه باشه، چون نرم افزارهایی که اونا باهاش سر و کار دارن، البته نه مثلا 3D Max و اینا که بچهای معماری بخوام باهاش کار بکنن، نه در اون حدا نیست، ولی نرم افزارهای سبک رو میتونید باهاش اجرا بکنید، مشکل رو از این بابت نخواهید داشت. میتونید رم اون رو ارتقا بدید، اما خب تعویض کردن رم اون یه مقدار کار سختی، اینجوری نیست که پشت لپتاپ رو باز بکنید و به اسلات رم دسترسی داشته باشید. باید کل مادربرد خارج بشه و اسلات رم پشت اون قرار گرفته، پشت مادربرد قرار گرفته که اون موقع میتونید رمش رو ارتقا بدید. اگر یه
متخصص این کار رو انجام بده بهتره، ولی به راحتی میتونید هارد دیسک اون رو با یه SSD تعویض بکنید و سرعت لپتاپ به شکل محسوسی افزایش پیدا میکنه. دو تا نکته راجع به این لپتاپ وجود داره که ارزش خرید اون رو بالاتر میبره. یکی یه کوله پشتی با کیفیته که همراه با اون عرضه میشه و دومی شارژر جمع و جورش که باعث میشه ویوو بوک X540 رو بتونید به راحتی با خودتون جابجا بکنید. یه موس باسیم هم توی جعبش هست که به نظرم خیلی نباید روش حساب بکنید، ولی خب کارتون رو انجام میده. 3-4 ساعت هم باتری اون دوام میاره که خیلی زیاد نیست. خب در نهایت مثبت و منفی این لپتاپ رو اگر بخوام بهتون بگم، صفحه نمایش اون میتونه زوایای دید گسترده‌تری داشته باشه و ساخت اون میتونه از متریال و مواد با کیفیت تری باشه که مثلا موقع تایپ کردن کیبورد خیلی خم نشه. اما خب نکات مثبتی هم راجع به این لپتاپ وجود داره. مهمترینش سخت افزار نسبتا قابل قبول اون، اسپیکرایی که واقعا منو شگفت زده کرد توی این رنج قیمتی، خیلی صداش خوب بود و هارد دیسک 1 ترابایتیش که به نظرم ظرفیتش قابل قبوله. نظر شما راجع به لپتاپ های ارزون قیمت چیه و شما کدوم یکی رو انتخاب میکنید؟ حتما توی کامنت ها برام بنویسید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید، حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کناریش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.